خوش اومدید به شهر شیکاگو، ایالت ایلینوی آمریکا. اینجا یکی از قشنگ‌ترین شهرهای دنیاست، مخصوصا برای عاشقان معماری و شهرسازی و زندگی شهری. اینجا لوبیای معروف شهر شیکاگوه که توی میلنیوم پارکش قرار داره. البته اسم اصلیش هست دروازه ابرها. آسمون خراشای زیبای شیکاگو تمامش منعکس میشه این تو و یه جورایی آسمون و زمین و همه چی رو با هم دیگه پیوست میده و دروازه برای رسیدن از اینجا به بالای آسمون خراشا. به خاطر همین اسم اصلیش دروازه ابراز، ولی از روز تأسیسش اومدن دیدن شکل لوبیاست، بهش گفتن لوبیا و دیگه این اسم روش مونده. حالا ما دیروز از کالیفرنیا با پرواز اومدیم رسیدیم شیکاگو. قراره توی این بخش از سفرمون به 5 تا از ایالت‌های آمریکا سفر بکنیم و بعد از اینجا میریم دیترویت و واشنگتن دی سی و چند تا جای مختلف. از همین الان سابسکرایب کن که قراره سری بعدی ویدیوهامون از چند تا از ایالت‌های آمریکا باشه. و با اون که ما دیروز رسیدیم به شیکاگو، ولی دوست داشتیم که ولاگو حتما بیایم از این لوبیا شروع کنیم و راجع به شیکاگو صحبت کنیم، شما رو با این شهر آشنا کنیم، با پدیده‌های شگفت انگیزش آشنا کنیم و بعد بریم از صبح دیروز اصل سفر رو شروع کنیم. دکتر توحید پرشین امریکن اوریجینال. این بلندترین ساختمان کل دنیاست که معمارش یه خانم بوده. پیتزای شیکاگویی یکی از خاص‌ترین پیتزای دنیاست. ما همین الان به خانواده ستایی تبدیل شدیم که اون گوشه محل تولد و افتتاح شهر شیکاگو بوده. ببین تو خیابونم پارک می‌کنی باید پول پارکینگ بدی. چقدر ساعتی؟ $5. به اینا الان لباس پوشیدن برای موزیک فستیوال لاتین. کلا من بذارین هر چی در مورد شیکاگو لازمه بدونین رو بهتون بگم. واقعا همچین ساحلی کجای دنیا پیدا میشه؟ بچه‌هاش میکنه انرژی که داره میاد. انگشتتون رو بزنید. 1 2 3. حالا بیایم بریم با هم یکم بیشتر با این شهر آشنا بشیم. الان مثلا اونجا رو می‌بینین، اون برجی که اونجا هست آکوا تاور، بلندترین برجیه که توسط یک زن طراحی شده و این شهریه که اولین آسمون خراش توش اختراع شده، شهریه که چرخ فلک توش اختراع شده، شهریه که 2 بار از نظر نوآوری و شگفتی معماری تبدیل شده به یه شگفتی جهانی. به خاطر اینکه اوایل که شروع کردن به ساخت و ساز این شهر، تمام اینجا باطلاق بوده، تمامش تالاب بوده و اومدن روش ساختن و زدن و کلی باطلاقا رو پر کردن، روش خونه ساختن. بعد از اینکه خونه ها رو ساختن فهمیدن که ای وای اینا فرو میشینه، شرایط مساعدی نداره، میان با نیروی انسانی اهرم میکنن ساختمونا رو، تمام ساختمونای شهر رو میبرن بالا، زیرش رو پر میکنن، صاف میکنن شهر رو، جاده میسازن و همون موقع اولین شگفتی رو به وجود میاره توی ساختن شهر شیکاگو که تونستن یه همچین شهر مسطح و منظمی رو درست کنن از وسط اون باطلاقی که کلی اومده بودن توش ساخت و ساز کرده بودن قبل از اینکه شروع کنن انقدر بهش نظم بدن. تازه بعدش یه آتش سوزی میشه توی شیکاگو و کل این زحماتی که کشیده بودن از بین میره، کلا شیکاگو با خاک یکسان میشه. بخشای عمده ایش واقعا کاملا فرو میشینه. سال 1871 بوده این اتفاق و همین باعث میشه که سری دوم که میان این شهر رو بسازن کلی نوآوری جدید بکنن و اولین آسمان خراش رو توی این شهر به وجود بیارن و دقیقاً این آتش سوزیه یه نقطه عطفی بوده اینجا، با اون که خیلی اتفاق ناگوار و ناراحت کننده‌ای بوده، همین باعث میشه که معماری جهانی اصلا کلا یه نقطه عطفی براش بشه و با شروع اولین آسمان خراش‌ها کل دنیا بره به سمت روش‌های جدیدی از ساخت و ساز. به خاطر همینه که به شیکاگوی کنونی حتی لقب شهر دوم هم دادن، The Second City، به خاطر اینکه شهر اول اونی بوده که تو آتش سوزی سوخته، شهر دوم این شهر زیبایی است که امروز اینجا می‌بینیم. در ضمن بتمن هم بچه محل
همین شیکاگو. اگه فیلماشو دیده باشی خیلی از فیلماشو توی همین شهر شیکاگو و به اسم گاتم سیتی فیلم برداری کردن. آره گوشه گوشه این شهر میتونی قسمت‌های مختلف فیلم بتمن رو ببینی، برات تداعی بشه اون صحنه. همچنین این شهر به غذاهاش خیلی معروفه. پیتزای دیپ دیش، پیتزای کت و کلفت اینجا به وجود اومده. به مایکل جردن معروفه، کلا به ورزشاش معروفه و به خصوص مایکل جردن که اینجا بازی می‌کرده. یه مجسمه خیلی خفنش رو اگه وقت باشه میریم می‌بینیم. حالا دلیلی که انقدر اصرار داشتم که ولاگو از اینجا شروع کنیم دقیقاً همین صحنه‌ایه که اینجا می‌بینید. اسکایلاین شیکاگو بازتابش افتاده توی این لوبیای لوبیای سرامیس که شبیه جیوه است، قطره جیوه است و میگن که اسکایلاین شیکاگو مثل یه موزه سربازه و هر کدوم از این معماری‌ها یه داستانی برای خودش داره که حالا قراره که توی تور رودخونه‌ای معماری بیشتر آشنا بشیم با معماری‌های مختلف این شهر و داستاناش، ولی فعلا اینو در جریانش باشی که تک تک این معماری‌های جالب یه داستانی پشتش هست. و حالا بیاین یکم با خود این لوبیا آشنا بشیم. این لوبیا یا دروازه آسمون کمتر از 20 سال پیش ساخته شده. تو سال 2006 در واقع افتتاح شده و داستانش این بوده که این شهرداری اینجا میاد یه مسابقه برگزار میکنه که یه اثر هنری جاودانه بیاد وسط این میلنیوم پارک برپا کنه. یه مسابقه برگزار میکنه که هنرمندای مختلف بیان طرح‌هاشونو بدن و هر کی که طرحش قشنگ‌تر بود انتخاب میشده که این وسط یه دونه اثر هنری به جا بذاره. حالا این طرحی بوده که برنده شده. فلسفه‌ش اینه که شبیه یه قطره جیوه است و با وجود اینکه قطعه قطعه ساخته شده و به هم دیگه وصل شده، شبیه یه تیکه فلز، یه تیکه قطره جیوه‌ای به هم پیوسته است. حتی موقعی هم که میدونی که واقعا جیوه نیست، ولی چیزی که به نظر میاد اینه که یه تیکه فولاد به هم پیوسته است قشنگ برشان گذاشتن اینجا، ولی اصلا اینطور نیست. داخل این پر خرپای فولادیه، یه قطعه قطعه اومدن چسبوندن به هم و روی سطحش فولاد ضد زنگه که همه رو میکرومتری تنظیم کردن که کاملا پیوسته باشه و اصلا هیچ خطی وسطاش دیده نمیشه. با وجود اینکه قطعه قطعه این سطح آوردن چسبوندن روی این خرپاها، یه جوری طراحیش کردن که تو اصلا هیچ اثری از شکاف توی این سطح این نمیبینی. واقعا هدفش این بوده که وقتی که تو میای این اثر هنری رو میبینی انگار که خودت با این اثر هنری یکی میشی. هدف هنرمند این بوده که خودتو جزئی از اون اثر هنری ببینی و کل شهر رو این اثر هنری توی خودش میگنجونه. یعنی خودش به تنهایی فقط یه اثر نیست، کل شهر شیکاگو و همچنین روح مردم، ماها همه با هم دیگه توی این اثر هنری داریم خلاصه میشیم. واقعا شگفت انگیزه. واقعا اصلا حس خیلی باحالی دارم در کنار این لوبیای باحال شیکاگو. واقعا آدم سیر نمیشه از این لوبیا، انقدر که لوبیاش خوشمزه است. دو تا ویژگی جالب دیگه ای که این شهر داره که خیلی خاصش میکنه، یکی اینه که این رودخونه‌شو کاملا برعکس کردن. حالا رودخونه‌ای که قراره بریم توش، یعنی قایق سواریمون رو ما کردیم، شما قراره بعدن ببینین، اون رودخونه رو جهتشو برعکس کردن به خاطر اینکه داشته فاضلاب میریخته توی لیک میشیگان که منبع آب اینجاست و به خاطر همین میان یه شگفتی مهندسی میزنن، کلی کانالای زیرزمینی میزنن که بتونن از طریقش جهت رودخونه رو برعکس کنن. من اصلا از جزئیات معماریش نتونستم اونقدری سر در بیارم، فقط میدونم که واقعا یه شگفتی معماری بوده این قضیه. و ویژگی مهم دیگه ای که حتما باید بگیم که حالا هرچند این یکیش در خلاف جهت تمام زیبایی و باحالی‌های این شهره، اینه که واقعا سرمای زمستوناش غیر قابل تحمله و به خاطر بادای شدیدی که اینجا داره. این بادا در واقع به خاطر حالت جغرافیایی که اینجا داره میره از روی دریاچه، یه نسیم خیلی خنکی هم به خودش میگیره و میاد میزنه، میسوزونه قشنگ و به خاطر همین اصلا بادشو معروف به شاهین که به خاطر اینکه میاد قشنگ میزنه میدره و به خاطر همین اصلا باداش معروفه و بهش میگن شاهین. و جالبه برام که انقدر این شهر معروفیه، انقدر آدمایی که اینجا زندگی میکنن راضین و دوست دارن که اینجا زندگی کنن، هرچند که خیلی هم به خاطر سرماش از اینجا میرن. ولی واقعا برام جالبه یه همچین شهری با این همه شکوه و عظمت جایی ساخته شده که از لحاظ آب و هوایی جزء یکی از حادترین و سخت‌ترین شرایطو داره توی زمستونا. ببین چه توتی خوشگلی هم آوردن اینجا، ببین از داخلش.
چقدر اینجا کوچولو شدیم. خیلی جالبه که توی این آینه های با اون که یه سطحه خودتون میتونی نه یک بار بلکه چند بار اینجا پیدا کنی. یه دونه سطح به هم پیوسته است که چندین مرتبه همینجوری تکرار میشه تصویرت. واقعا شگفت انگیز و جالبه. الان یه دور اینجا میتونیم خودمون رو ببینیم، بعد دوباره میای اینجا، دوباره یه دور اینجا خودمون رو میبینیم، دوباره میای عقب، یه دور اینجا میتونیم خودمون رو پیدا کنیم. Waiting on the Greyhound to Chicago. I've got all my bags packed up, ready to leave. نه ماشین کرایه‌ای شوی مالیبو که قراره توی 10-11 روز آینده با ما همراه باشه و این سفر زمینی توی آمریکا رو باهاش بریم. برای 11 روزم برامون $690 در اومد، چون که از شیکاگو میگیریم DC تحویل میدیم. یه $200 هزینه انتقال داشت و یکم گرونتر از حالت عادی شد، ولی دیگه ما رو میرسونه به تمام مقصدامون. پیش به سوی گوگل. Everybody here is waiting for something. But I'll be on my way, I'll make it there by New Year's Eve. Stop dragging your heart around, baby. یارو من واقعا نمیدونم فازش چیه. ساعت 7 صبح منطقه اداری جلوی دفتر گوگل داره اینجوری سر صدا میکنه نان استاپ ها. پشمام. اینا دنبال احترام میگردن. گفتش که ما فقط دنبال احترام میگه، دنبال احترامیم، دنبال هیچ چیز دیگه ای نیستیم. کارمندای هتل امیلی هم نمیدونم باشون چیکار کردن. آره جلوی هتل داره سر و صدا میکنه. میگه اگه ما قرارداد نداشته باشیم شما آرامش به دست نمیارین. و رسیدیم به دفتر گوگل. It's not too much to go on, but I'll make it fine. Ooh, still anything's better than just hanging around, yeah. Stop dragging your heart around, baby. اینم منظره رستوران گوگل شیکاگو. دور تا دورش شیشه است. Another day, baby. Rain all night goodbye. اینجا داره املت سفارشی میزنه. ما هم اینجا بشینیم صبحونمون رو بخوریم. ببین چه منظره خوبی داره از شهر. سرعتی آماده کرد املت رو، قشنگ پخشش کرد، همش با هم پخت. واقعا من همیشه میگم از بین بیش از 30 تا دفتر گوگل که سر تا سر دنیا رفتم همیشه میگم شیکاگو بهترین غذا رو داره، بهترین رستوران داره و مناظرش هم که عالیه. من بار دوم من اومدم اینجا بعد 6 سال و میبینم که هنوز همون کیفیت رو داره. حتی برای صبحونه این همه آپشن مختلف داره، خیلی کم پیش میاد. تازه یکیشو هنوز ندیدیم. الان ما غذا برداشتیم، بعد تازه فهمیدیم املت سفارشی داره، الان فهمیدیم اونور بوریتو هم داره. اونم نشونتون بدم. دیگه اینجا هم میتونی بوریتو بگیری با پنیر و یه سری مخلفات دیگه سفارش میدی برات آماده میکنن. دیگه ما جا نداریم این یکی رو بخوایم بگیریم. اینجا هم کلی آب میوه‌های طبیعی داره. این یکی توت فرنگی و هلوه، اینور آب پرتقال و لیموناد و اینجور چیزا داره. رسیدیم به یکی از این مایکرو کیچن‌های گوگل که کلی از این خوراکی‌ها داره برای کارمندا و حالا یه سریش هم اینجا گذاشته که شوهرش خیلی پرباره نسبت به اورنج کانتی.
قبول داری؟ آره کلا آفیس خیلی خوبه. حالا دلیلی که ما اصلا کله سحر اول از همه پاشده اومدیم گوگل اینه که امروز جمعه است، روز کاریه و من قراره چند ساعتی اینجا کار کنم. البته که خب دیشبم فقط 4 ساعت تو پرواز بودیم و کم خوابیدیم. یه چرتی هم قراره نیکا بزنه، بعدشون هم پا میشه به کار خودش میرسه از همینجا و بعد میزنیم بیرون که بریم شیکاگو رو بگردیم. همین زنجبیل و لیمو تازه هم گذاشتم برای کسایی که میخوان چای زنجبیل بزنن. گلوشون. اینم نپادشه، محل چرت زدن. صندلیش هم میتونی جابجا کنی که قشنگ تخت بشه. خب شبت بخیر، خوب بخوابی. حالا اومدیم قسمت روفتاپ گوگل. ببینید چقدر جالبه. اینجا ورودیشه، بعد دیگه میریم اون سمت. ایشونم راضیه جون، خانم لیدی باس با بیبی 4 ماهشون اومدن مهمونی. ای خدا، این اولین سفریه که داره تجربه میکنه و علی هم به زودی میاد پیشمون که بریم روفتاپ رو ببینیم چجوریه، چه خبر. راضیه هم از کالیفرنیا داره میاد، اورنج کانتی. خب راضیه راحت اومدی؟ خیلی خوب بود. 4 ساعت اذیت که نشدی؟ ولی هیچی نگو. آره بخصوص که سفر اولش هم بوده. برای ترجمه خودمون آماده کرده بودیم که گریه کنه اینا چیکار کنیم، ولی هیچ کاری نکردیم. باری کلا. خب آفرین، شما پسر خوبی بودی. اومدیم بیرون ساختمون، بچه‌ها چه ملقی میزنن. باری کلا به این کارکنان گوگل که زمان بریک میان ملق بازی. خوبه منظرش. کم بیدار شده. در آوردی؟ بلا چرا؟ میخوای با همون حرف بزنی؟ میخوای بگی مرسی ما رو آوردی سفر با هم اومدیم سفر مامان؟ دیدی من پسر خوبی بودم گریه نکردم؟ آره؟ ببینید اینا آمدن عکسای سگاشون و کارمندا گذاشتن اینجا، اسمش هم گذاشتن دوگلرز. این چه عکسای بانمکی گرفتن. همینجوری هم میچرخه. حالا اومدیم قسمت کافی شاپ گوگل که ماچا هامون رو بگیریم. نگاه از قلب کوچیک تا قلب بزرگ برامون درست کردن. اینجا فقط یه دونه کافی شاپ داره گوگلش. اومدیم برای ناهار، ببین چه برگرای هیجان انگیزی داره روی نجاقش درست میکنه. ایشون هم آقا علی، پدر نیک عزیز. سلام. سلام. آینده شغلیشو انتخاب بکنه. ساینتیست آینده ما قراره باشه در گوگل. حالا چرا گوگل؟ قراره یه شرکت بزرگتر از گوگل بزنه. یه حقوقش خوبه. آره قراره کانالش هم خوبه. ما بالاخره از گوگل زدیم بیرون. این دم آخری هم همینجوری با فشار و استرس داشتم کار میکردم که سریعتر جمعش کنم بزنیم بیرون. حالا بچه‌ها همه نشستیم تو ماشین داریم میریم که بالاخره شیکاگو گردیمون رو شروع کنیم. نیکا کجایی؟ من محو تماشای شیکاگو شدم. بچه‌ها شما هم آماده این؟ بریم شیکاگو گردی. حالا اومدیم تور گشت معماری شهر توی رودخونه که با قایق میریم. همونطور که گفتیم شهر شیکاگو معروفه به اینکه اسکایلاینش یا منظره ساختموناش مثل یه موزه سرباز معماریه و حالا توی این تور قراره که بیشتر آشنا بشیم با معماری‌های شگفت انگیز این شهر. بریم ببینیم چیا قراره بهمون یاد بدن و چقدرشو یادمون میمونه که به شما گزارش بدیم. Think of every building like a gigantic cake with different amounts of frosting. We used to put a lot of frosting on the cake, and so if you see a lot of detail on the outside of a building in Chicago, it's probably one of the older buildings, at least 100 years old. An example of that, you see off in the distance that low off-white colored building that has ionic columns lining the top. Does everybody see that back there? Those columns are totally unnecessary, all right? They're not holding up the roof. That's what I call frosting on the cake. So that half of that building is from the 1920s. Then architects start to experiment a little. They start to take away
frosting. You get less frosting, eventually you're going to get just the cake. All right, just the cake is a style called modernism, and it is super easy to recognize. The tall black box that's been in front of us this whole time, that's a modernist style building. این ساختمان 150 نورت ریورساید که خیلی معروفه به پایه بسیار باریکی که کل ساختمان روش قرار گرفته. برای اینکه باد ساختمان رو نلرزونه یه تانک آب بالای ساختمان قرار دادن که با استفاده از قوانین ترمودینامیک هر موقع ساختمان خواست بلرزه آب در خلاف جهت لرزش تعادل ایجاد کنه و نذاره لرزش توی ساختمان حس بشه. این ساختمون در گذشته سازمان ورزش شیکاگو بوده که الان شده یه هتل لاکچری به همین اسم و ویژگی معماری معروفی که داره اینه که قبلا یه ساختمون دیگه اینجا بوده و بدون اینکه اون ساختمون رو تخریب کنن یه ساختمون جدید دورش رو روش ساختن که مثل ساندویچ ساختمون قبلی رو قورت داده و از این طریق تونستن هم صرفه‌جویی کنن هم ساختمون تاریخی قبلی رو کامل دور نندازن. اینجا درباره هنری ویس بهمون گفت که معمار این ساختمونه و عاشق ساختارهای مثلثیه. هر جا تو شیکاگو المان‌های مثلثی توی معماری دیدید احتمال خوبی داره که کار ویس باشه. معروف‌ترین اثرش هم زندان 28 طبقه MCC معروف به زندان آسمون خراشه. طراحیش طوریه که همه سلولا بتونن پنجره داشته باشن به سمت بیرون. چه خونه کوچولویی بهش میگن بریج هاوس، خونه بغل پل. محل زندگی اون کسیه که مسئول اون پله هست. اون پلا رو چون باید بالا پایین بکشن برای رد شدن کشتی یه مسئول اونجا هست توی همون خونه میمونه. نمیدونم الان هنوز احتیاجی به بودن اونا هست یا نه ولی خب اون خونه‌ها یه حالت نمادینی هم پیدا کرده دیگه همونجوری به همون شکل اونجا هست. الان داریم فضای سبز شیکاگو رو می‌بینیم. جزو شهرهای خیلی سبز به حساب میاد حداقل تو این فصل. این ساختمان درازی که میبینید سوله یا انبار مونتگامری هستش که تو دوران قدیم کاربرد آمازون امروز رو داشته. انبارهایی با طراحی بسیار بهینه که بتونن در عرض 4 دقیقه سفارش دریافت شده رو وارد پروسه پست کنن. بیش از 200 متر طولشه و کارمنداش برای جابجایی خودشون از اسکیت و جابجایی وسایل از تسمه نقاله استفاده میکردن. امروزه کاربرد قبلی رو نداره و به عنوان کاندوهای مسکونی لاکچری استفاده میشه. پل پشت ما بهش میگن کنزی استریت ریل رود. قبلا بخشی از ریل قطار بوده که برای رد شدن کشتی بازش میکردن. الان دیگه دائما به همین شکل برافراشته قرار داره ولی گذاشتن بمونه چون این اولین پل ریلی در نوع خودش بوده و الگوی پل‌های مشابه بوده. به همین دلیل تبدیل شده به یه نماد و یادبود که یادآور عصر صنعتی سازی و اهمیت راه آهن در اون دورانه. یه معماری مثل موسیقی یخزده است. گفتش که اون گوشه محل تولد و افتتاح شهر شیکاگو بوده. تو سال 1837 یه هتل اونجا تأسیس میکنن، جمع میشن جلوش جشن میگیرن و اعلام میکنن که از همین لحظه این شهر رو با 4000 نفر افتتاح کردیم.
پشت هتل اینترکانتیننتال شیکاگو رو می‌بینیم که 100 سال پیش به عنوان یه باشگاه ورزشی به اسم مدینه ساخته شده. بالاش یه گنبد طلایی داره و داخلش یه سالن مراسم بزرگ داره که توش به سبک مصری، آشوری و یونانی تزیین شده. یه هال شیرها هم داره که توش مجسمه‌های شیر آشوری ساختن. جلوی این هتل ساختمون تریبون شیکاگو رو می‌بینیم که به سبک گاتیک نوین فرانسوی ساخته شده. الهام گرفته از یک کلیسای قرن 15 در فرانسه به اسم روئن و بالاش شبیه یه تاجه. این ساختمون زمان ساختش به عنوان زیباترین ساختمون اداری تو کل دنیا شناخته شده و جالبه بدونید که بخشی از دیوارهای بیرونیش از سنگ‌هایی از اهرام مصر، دیوار چین، تاج محل و کلسیوم روم ساخته شده و دیوار ساختمون خودش برای خودش یه موزه به حساب میاد. دقیقاً اینجایی که آب شروع میکنه به سبز و شفاف شدن. تمام این ساختمونایی که اینجا قرار داره یه رنگ سبزی داره که بیان کننده این حقیقته. چرخ فلک توی شیکاگو اختراع شده و اولین چرخ فلک دنیا دقیقاً توی همون نقطه‌ای که این چرخ فلک الان هست قرار داده شده و الان البته بازسازی شده شو اونجا گذاشتن، ولی دقیقاً چرخ فلک هستش مال شیکاگوه. این بلندترین ساختمان کل دنیاست که معمارش یه خانوم بوده. چقدر بلنده. این ساختمان ترامپ هم دومین بلندترین برج توی شیکاگوه. جالبه گفتش که سازنده برج ترامپ همون سازنده برج خلیفه است، واسه همین که سری شباهت‌ها داره. این ساختمون پارک شیکاگوه که هتل هایات توشه. ویژگی جالبش ستونای نقره‌ای وسط پنجره هاست که برای تلفیق معماری مدرن و شیشه‌ای با سبک قدیمی که پنجره ها رو با میله محکم سازی می‌کردن گذاشته شده. دوباره رسیدیم به این ساختمون زاویه داره. میتونیم خودمون رو توی شیشه‌های ساختمون ببینیم. در مورد این برج دوقلوی CME که کاربردش دفاتر لوکس خدمات مالیه، گفتش که دلیل ساختنش به شکل یه برج دوقلو با سالن مشترک این بوده که می‌خواستن یه سالن بزرگ داشته باشه بدون اینکه ستونی پایینش باشه و با این طراحی سقف این سالن بین دو تا برج مثل یه نانو قرار گرفته و احتیاجی به ساپورت بیشتر نداره. ما دوباره رسیدیم به سیرز تاور یا ویلیس تاور. کل 110 طبقه‌اش از این زاویه میشه توی تصویر دید. اون ساختمون ویلس توی فیلم بتمن بیگینز، همونی که یه دون مجسمه نقره‌ای بالاشه. کلی از صحنه‌های فیلم بتمن توی همین زاویه‌ای که الان داریم نگاه می‌کنیم پر شده. آینده شیکاگو قراره اینجا یه محله جدید تشکیل بشه.
پل محبوب این خانم راهنماست. 1915 داره استفاده میشه، از وسط باز میشه. میکشنش بالا، این پل وسط رو لیفت میکنه بالا که کشتی بتونه رد شه. سال 1950 اینو طراحی کردن. 45 ثانیه اینو میبره بالا، وسطش قطار رد میشه، از پایینش کشتی، ولی همزمان نمیتونه رد شه طبیعتا. همونطور که تو معارفه گفتم شهر شیکاگو کلاً روی باتلاق ساخته شده و یه زمان مجبور شدن سطح شهر رو بالا ببرن و همه ساختمونا رو با اهرم و نیروی انسانی لیفت بدن. اینجا میتونیم یه تیکه از آثار لایه‌ای سطح زمین این شهر رو ببینیم. چیزی که خیلی برام جالب بود توی این تور این بود که ظاهر هر ساختمون یه جورایی خبر از باطنش داره، یعنی طراحی تمام این ظاهرها یه دلیلی داشته، از رنگش گرفته تا نوشته‌های روش و حتی نقاشی‌هایی که بعداً اومدن اضافه کردن به دیوارهای این ساختمونا که یه سریش برای تبلیغاته که باعث شده کنجکاوی‌ها بیشتر شه و دقیقاً به هدفشون برسن. ساختمونی که قبلاً هیچکس راجبش فکرم نمی‌کرده یهو با یه طراحی جدید، یه تغییر تونستن کاملاً توجه رو بهش جلب کنن. و یه سریاش هم که صرفاً بیانگر اون چیزیه که داخلشه. تمام این طراحی‌ها کاملاً هدفمند بوده. تونل رو ببینین داریم الان توش میریم. اینجا قشنگ آدمو یاد فیلم بتمن میندازه. یکی از بیشترین جاهاییه که آدمو یاد فیلم بتمن میندازه. واقعا احساس میکنی الان ماشین بتمن و اون دشمناش دارن دنبال هم میدوند زیر این تونل‌های زیرزمینی شهر گاتام. Waiting on the Greyhound to Chicago. I've got all my bags packed up, ready to leave. Everybody here's waiting for something, but I'll be on my way, I'll make it there by New Year's Eve. میان شیکاگو لطفاً خواهش میکنم به خاطر من ماشین رنت نکنین، یا اگه مجبورین رنت کنین. مثل ما ماشین باید رنت بکنیم چون قراره رود تریپ بریم، یعنی در ادامه میریم میشیگان و خب خیلی مسیر طولانی در پیش داریم، ولی واقعا باید ماشین رو یه جا میذاشتیم و همونجا رهاش میکردیم دیگه. همون جایی که رفتیم ماشین رو پارک کردیم، پول روزانه دادیم برای سوار شدن به اون قایقه، دیگه نباید دست میزدیم بهش. دوستامون که از همونجا پیاده راه افتادن، پیاده نیم ساعت بود، با ماشین زده بود 8-9 دقیقه. اونا رسیدن به مقصد اولمون، ما هنوز داشتیم دنبال جا پارک میگشتیم. اونجا رو بیخیال شدیم رفتیم سمت مقصد دوم. اونا باز به مقصد دوم هم رسیدن، ما هنوز جا پارک پیدا نکرده بودیم. باز دوباره بیخیال شدیم اومدیم اینجا. ببین اینجایی که الان هستیم پیاده بیش از 1 ساعت فاصله داره با اون جایی که ازش شروع کردیم و باز هم اونا زودتر از ما رسیدن. یعنی الان چقدر میتونستیم تو این شهر قدم زنی خوبی رو تجربه میکردیم و بازم زودتر میرسیم. حالا جالبش این میشه که الان بریم بعد ببینیم که بلیطاش همه سولت شده و حالا چقدر خرج پارکینگ. اوه تو جریمه نشدیم اینو بزنم اطلاعاتو، وگرنه تو خیابونم پارک میکنی باید پول پارکینگ بدی. چقدر؟ ساعتی $5. یعنی و تازه مینیممش هم گفته $20. آره کمتر از $20 هم نمیشه. یعنی حسابتو میخوای شارژ کنی، مثلا نمیتونی بگی آقا من بخوام 1 ساعت پارک کنم $5 شارژش میکنم، $20 رو باید بریزی توش. تازه صبحم برای همون قایقه و دوباره یه $17 هم اونجا دادیم. خلاصه خیلی ایده بدی بود که با ماشین بیایم، ولی دیگه اومدیم. چه
برجه اینجا. داریم میریم توی ویلیس تاور که یکی از معروفترین آسمون خراشای شیکاگوه و از اون بالا منظره داریم به کل شهر. این ایکسایی که روی دیوارای این ساختمون هست یکی از ویژگی‌های برجستشه. حالا بریم بیشتر راجع به این ساختمون یاد بگیریم و مناظر فوق‌العاده شهر رو ببینیم. اونم از 360 شیکاگو. خب داریم میریم وارد آسانسورش بشیم. نفری $65 پول دادیم برای اومدن اینجا که البته ادمیشن داخلش هست. اون تیلت که حالا شیشه کج هست قراره ببینین هم روشه، یعنی اضافه شارژ میکنن و علاوه بر اون یه نوشیدنی هم بهمون میدن، ولی $65 خیلیه. شنیده بودم که این 360 از اون یکی ویلیسا ارزون تره، ولی مثل اینکه اونقدر هم فرقی نداره. کلا تو 2 تا از ساختمونای معروف شیکاگو میتونی این تجربه رو داشته باشی که بری از ارتفاع خیلی بالا مناظر شهر رو ببینی. یکیش توی همین برج هنکاکه که بهش میگن شیکاگو 360، یکیش تو همون سیرس تاور یا ویلیس تاوره که بلندترین برجه. خب اونم یه جور دیگه، یه تجربهش یه جور دیگه است، ولی میگن اون صفحاش از اینم بیشتره و گرونتره. ولی خب از این فکر نکنم، من اون دفعه اومدم فکر نکنم بیشتر از $60 داده باشم. و رسیدیم به طبقه 96م. ببین اونجا چرخ و فلکه، اولین چرخ و فلک دنیا. کل شیکاگو زیر پامونه. نه محل اولین چرخ فلک دنیا، محل اختراع چرخ فلک. واو ببین چه منظره‌ای داریم به این برجا از این بالا. اونم همون برج ستاییه که خیلی بلندترین برجیه که توسط یک معمار خانوم درست شده. این خیلی هم ظاهر قشنگی داره، کلی موج و اینا توش داره و چند تا تیکه مختلف و تو لایه‌های مختلف هم چسبوندن. من خیلی کلا با این برج، همین بلندترین برجی که زنه طراحی کرده، خیلی خوشم اومد. این برج هنکاک که الان توشیم سال 1969 میلادی ساخته شده و اون موقع که تأسیس شده دومین بلندترین ساختمون دنیا بوده، ولی دیگه هنوزم بعد این همه سال یکی از بلندترین برجای شیکاگوه و جایی است که این تجربه باحالو میشه توش داشت. هنکاک هم اسم کمپانی بیمه‌ای بوده که اسپانسر کرده ساخته شدن این برج و به خاطر همین دیگه اسمش روش مونده. خود این شرکت بیمه هم اسمشو از جان هنکاک میگیره که یه شخص خیلی کلیدیه توی تاریخ آمریکا. اون کسی بوده که بیانیه استقلال آمریکا از انگلیس رو امضا کرده، در این حدی که هنکاک خیلی وقتا به عنوان مترادف با امضا استفاده میشه و خودش هم یه زمانی فرماندار ایالت ماساچوست بوده. زاویه خورشید یه ذره کثیفی شیشه رو زیادی مشخص کرده، ولی اینجا الان فضای بارشه. نگاه چه باریه با چه منظره‌ای، کجای شیکاگو عالیه. الان ما قراره بریم اینجا شیشه رو برامون خم میکنه که قشنگ روبرو بشیم با منظره زیرمون. دقیقاً بعد غروب هم هست، هوا نیمه روشن نیمه تاریک، بهترین زمانه واسه این تجربه. فقط چون خود اونجا نمیتونیم فیلم بگیریم دیگه همینجا بهتون نشون میدم که چه تجربه‌ای قراره داشته باشیم. ما الان داشتیم به این فکر میکردیم که سال 1969 این برج بنا شد، 6 سال بعدش ایران انقلاب شد و به فنا شد. چقدر باحاله، تمام این لوبیاها شبیه همون لوبیای اصلیه. آخر شب اومدیم پیتزای شیکاگویی بخوریم که یکی از معروفترین غذاهای شیکاگوه و این پکوادز یکی از معروفترین جاهاییه که پیتزای شیکاگویی بخوریم. بریم با هم دیگه آشنا شیم با سبک پیتزای شیکاگویی و ببینیم که چرا انقدر متفاوته و چیه که انقدر خواستش کرده. بچه شما هم میدیوم گرفتید؟
واو چقدر گنده است این پیتزاش. ببین ما هر 2 نفر یه دونه از اینا گرفتیم و الان فهمیدیم که هر 6 نفر میتونست یه دونه از اینا بخوره. خلاصه نمیدونم قراره که با این پیتزاهامون چیکار کنیم. وای بعد ببریم خونه صبحونه بزنیم. پیتزای شیکاگویی یکی از خاص‌ترین پیتزاهای دنیاست و تنها پیتزاییه که من در کنار پیتزای ایرانی میتونم تاییدش کنم و بپسندم، به خاطر اینکه کلفت و پرملاته. یعنی همیشه من پیتزاهای ایتالیایی‌ها رو مسخره میکنم با اینکه پیتزا از ایتالیا اومده ولی رسمش اینه که نازک، خیلی ساده و کم حجمه، ولی پیتزاهای ایرانی میدونیم که پرملات و خوشمزه است و پیتزای شیکاگویی حتی از پیتزاهای ایرانی هم میتونه پرملات‌تر و مفصل‌تر باشه. و جالبه که داستانش برمیگرده به جنگ جهانی دوم و اون زمان که پیتزاها به اینجا رسیده بوده ولی مردم رو سیر نمی‌کرده و می‌خواستن که با همون سیستم پیتزا درست کردن و با تلاش کمتر بتونن حجم بیشتری از تغذیه به خودشون برسونن، اومدن پیتزای شیکاگویی رو اختراع کردن، اکتشاف کردن، ابداع کردن، وارد فرهنگشون شد از جنگ جهانی دوم. و خیلی جالبه که الان ما ایرانی‌ها بیشتر از هر جای دیگه‌ای میتونیم با این پیتزای شیکاگویی ارتباط برقرار کنیم. جای همتون خالی، امیدوارم که از این صحنه‌ها لذت ببرید. کاش که AI اینقدر پیشرفت بکنه که ما بتونیم طعم این پیتزا هم در آینده براتون بچشونیم. بحث راجع به 40-50 هزار سال پیشه. واقعا یه سری تفاوت‌های بنیادین با هم دیگه داشتن. توی سری چیزا واقعا ناندرتال‌ها بهتر بودن، توی سری چیزا انسان‌ها بهتر بودن. تهش به این رسیده که انسان‌های اولیه، اون ناندرتال‌های اولیه که اگه مونده بودن میتونستیم ناندرتال‌های امروزی رو ببینیم. میتونست کاملا با انسان‌ها قاطی شده باشه و یه موجود ترکیبی رو ببینیم. نمیدونیم الان چی میتونست باشه و چی میشد. به هر حال انسان‌ها اون زمان به هر دلیلی با توجه به شرایط محیطی اون موقع غالب شدن و اونا رو از بین بردن. معنیش این نیست که انسان‌ها باهوش‌تر بودن یا هر چیز دیگه. پیشرفتی که کردن بر اساس شرایط محیطی و اجتماعی اون موقع جورتر بوده، بیشتر تونستن خودشون رو وفق بدن و غالب شدن. ناندرتال‌ها رو از بین بردن. ولی اینکه انسان‌های اون موقع با انسان‌های الان قابلیت‌های ذهنیشون کاملاً یکسان هست یا نه، این یه بحثیه که بین خود جانورشناسا و دی ان ای شناسا توش بحث هست. من نمیدونم، ولی من فکر می‌کنم که تکامل از اون موقع تا الان همچنان ادامه داشته. آره خلاصه این که بحث خیلی جالبیه. حالا ما می‌خوایم بریم واشنگتن دی سی به یکی از بزرگترین موزه‌های تاریخ طبیعت و راجع به این ناندرتالا صحبت کنیم، راجع به انسان‌ها و ناندرتالا و ارتباطشون صحبت کنیم. میدونم که برای خیلیا این موضوع شاید جذاب نباشه، مخصوصا کسایی که فقط میان راجع به کشورها یاد بگیرن. شاید براشون اون موضوع جذاب نباشه. من چون برای خودم جذابه، دوست دارم که اینو یه محتوا ازش درست کنیم و بذاریم که اونایی که دوست دارن بیان ببینن. دوست دارم که آگاه سازی کنیم راجع به تاریخ تکامل. میریم توی دی سی بیشتر راجع بهش حرف بزنیم. واشنگتن دی سی. چینی‌ها روایتشون از تاریخ بشریت کلا با اون چیزی که تو آمریکا میگن فرق میکنه. تو 10 سال گذشته هم خیلی فرق کرده، چون در کنار اینکه نئاندرتال‌ها بودن، انسان دینوسورها هم بوده و این اسما رو شاید غلط بگم و سخت بعد تو آسیای شرقی اون 2-3% و اونا دارن اینو اتفاقا نشون میدن که اون ژن برتری بوده که به ما وارد شده، چون واقعیتش هم این است یه سری قابلیت‌هایی رو داده اون خب که خیلی از ما فقدان شده، چون انسان دینوسورها در ما نیست ولی در اونها هست. ولی اونا اومدن خیلی بولد کردن، یعنی در حد اینکه اونا نسبت به خیلی از بیماری‌ها ایمن هستن یا یه سری قسمت‌های مغزشون فعال‌تره. مغز نئاندرتال‌ها بزرگتر از انسان بوده، چیزی که من متوجه شدم آدمای احساسی‌تری بودن، ولی خب اون چیزی که در نهایت برنده شد قدرت حل مسئله بود. یعنی اون منطقی که داشتن ما داشتیم، یعنی اونا نداشتن و انسان‌ها اجتماعی‌تر بودن و اون منطق به همین کمک میکنه دیگه. تو میتونی حرف بزنی، نشونه بذاری، با دستت اشاره بکنی، تو گروه کار بکنی. همین الان هم 2 تا آدمی که خیلی احساسی ان یه تیم 2 نفره میشن، بقیه حذف میشن زندگیش. ولی اون آدمی که نه منطق داره، خب دوستای زیادی داره، ارتباطات مختلف داره، یا منفعت آدمو یه کاری میکنه واسه منفعت خودش یه چیزی میخواد. مثلا اولین نشونه‌های هنر رو الان دارن پیدا میکنن واسه اونا. بعد اینکه از یه پیرمرد بیماری مراقبت بکنن، بعد یه سری دفنای آیینی، یعنی نشونه‌های اولیه مذهب
دوباره بین اونا بودیم. من اینجوری نگاه کردم دارم به این سمت میرن اینا که مذهب هم ناندنتالا به ما یاد دادن، ولی از اون ور چیزی من اینقدر میدونم که آن چیزی که الان توی چین مثلا دارن صحبت میکنن راجع به انسان اولیه خیلی فرق میکنه دیگه. حالا نمیگم اون درسته یا غلط، ولی حد سر همچین چیزی که ما فکر میکنیم دیگه این یه چیزیه که همه کشف کردن و این درسته اینجوری نیست. یعنی الان فکر کنم کلکل در این حده که مثلا یه سری مقاله ها اونا دارن این وریا قبولشون نمیکنن، میگن اینا جعلیه و بالعکس. صبح همگی بخیر. صبح روز دوم شنبه است و بالاخره دیگه تعطیل امروز. آخر هفتهمون رو شروع می‌کنیم توی شیکاگو. هتلی که ما توش موندیم هتل حیات سنتریک دو لوپ بود. خیلی هتل گرونیه ولی ما خیلی کم پول دادیم. به خاطر اینکه ما اصلا موقعی که اومدیم هتل شیکاگو رو بگیریم دیدیم اونایی که تو داونتاون خیلی خیلی گرونه، اونایی که قیمتاش مناسب‌تره خیلی دور از مرکز شهر. مثلا اینایی که اینجا بود حداقل $400 بود، می‌خواستی بری بیرون‌تر هم تازه می‌رفتی حداقل شبی $300 بود. ما هتل رو نگرفتیم، گفتیم بیایم اینجا ببینیم همون روز هتل تونایت بهمون چی میده. سایت هتل تونایت که اتاقای آخر لحظه‌ای و با قیمت خیلی بهتر میده $170 گرفتیم اینجا رو. خلاصه قشنگ وسط شلوغی‌ها و باحالی‌های شهر. حالا اول از همه مدیم یکی از ساختمان‌های خیلی معروف رو بریم داخلش رو ببینیم. این ساختمان مارکته که اول از همه اومدیم ببینیم و داخلش موزاییک‌های فوق‌العاده زیبایی داره. نیکا هم این قسمت اول صبح نیومد، گفتش که خوابم میاد، دیشب خیلی دیر خوابیدیم. من اینجا رو بهتون نشون میدم، بعدش نیکا هم به برنامه ملحق میشه. این ساختمون مارکت یکی از معدود ساختموناییه که تو آتش سوزی شیکاگو سالم مونده و توش پر موزاییک‌های فوق‌العاده زیباست. خود این مارکت هم که اسمش ازش اومده یکی از افرادی بوده که تو قرن 17 اکسپلور میکرده و اومده اینجا توی به شیکاگو هم رسیده و به خاطر همین به افتخار اون اومدن این اسم روی ساختمون گذاشتن. اینجا مجسمه نیکا رو میبینیم. نمیدونم این آقا ربطش به نیکا چیه، ولی تمام اینا آمریکایی‌های بومی و همچنین اکسپلوررها، ماجراجوهای اروپایی هستن که اومدن این ناحیه رو پیدا کردن. نیتیوا و اروپایی‌ها با هم الان عکساشون رو اینجا میشه دید. افراد مختلف همینجوری کلاشون رو زده و خود مارکت هم که یه اکسپلورر بوده که تو قرن 17 جزو اولین کسایی بوده که اومدن وارد شیکاگو شدن و اینجا رو آروم آروم تبدیل کردن به شهر و آبادی. و این ساختمون کلا تمام نقاشی‌های و موزاییک و مجسمه‌هایی که دورش می‌بینیم دقیقاً مربوط به روزهای اولیه شیکاگوه توی قرن 17. این هم مجسمه‌های دم درشه که باز می‌بینیم داستان‌های مثلا 300-400 سال پیش رو داره بازگو می‌کنه. و کلا این ساختمون یه چیز دیگه‌ش هم که معروفه اینه که میگن قشنگ یه مثال بارزیه از آموزه‌های دانشگاه معماری شیکاگو. پنجره‌های خیلی خیلی بزرگ، ساختمون‌های استیل گنده، پت و پهن، خلاصه خیلی حالت نمادین خاصی داره. حالا میریم سمت ساختمون بعدی. حالا رسیدیم به ساختمون روکری، یکی دیگه از ساختمون‌های معروف شیکاگو. بریم داخل اینا هم ببینیم. این ساختمون یکی از ساختموناییه که به عنوان نقطه عطفی توی مهندسی معماری و اینا به حساب میاد. میگن که قشنگ توی تغییر پیدا کردن سبک معماری کل دنیا از خونه‌های مثلا کم ارتفاع به آسمان خراش، این ساختمون که هایبرید به حساب میاد واقعا نقش کلیدی داشته. یه سری از ابداع‌های معماری توی این ساختمون شکل گرفته و باعث شده که در نهایت برسن به آسمون خراشا. این هم نمای بیرونی ساختمون. همونطور که میبینید آسمان خراش نیست ولی قشنگ میگن هایبریده، یه چیزی بینابین این سبکی که داره نقطه کلیدی بوده در گذار به سمت آسمون خراشا. حالا خود اون ساختمونی که معروفه به اینکه اولین آسمون خراش دنیاست اسمش هست هومز اینشورنس بیلدینگ که الان دیگه سر پا نیست. اون موقع سال 1930 اینا خرابش کردن، یه ساختمون جدید به جاش ساختن. به خاطر همین خود اون ساختمون نمیشه رفت دید، ولی به جاش مثلا این ساختمون الان یکی از جاهاییه که خیلی نمادینه و بیانگر همون موضوعی که گفتیم آسمان خراش‌ها توی شیکاگو به وجود اومدن.
هم از اتاقمون توی هتل. من یه سر برگشتم که دیگه بیام دنبال نیکا با هم بریم ادامه بدیم. شب انقدر خسته بودیم یادمون رفت تور هتل رو براتون بزنیم. اتاقمون رو این اتاقش واقعا خیلی خوب بود، هم خیلی ترتمیز بود، هم که خیلی بزرگه. قشنگ اینجا دستشویشو داره، جدا حمامش هم داره. ما اصلا از حمام حتی دیگه استفاده نکردیم، انقدر وقتمون تنگ بود. دیگه اینم که قسمت کار حسینه که دیگه چون ویکند بود کار نکرد و اینجا هم که قسمت تیوی رومه. خوبه، خیلی هتل اینجا رو واقعا راضی بودیم. دلیلی هم که این آخر هفته انقدر اینجا هتل‌ها گرون بود اینه که موزیک فستیواله. امروز موزیک فستیوال شروع میشه، شکیرا اجرا داره. ما خودمون کلی بالا پایین کردیم که شکیرا رو بریم یا نه، موزیک فستیوال رو بریم یا نه. آخر گفتیم که دیگه بپردازیم به جاذبه‌های اصلی شیکاگو، جاذبه‌های دائمیش، نه اون جاذبه‌ای که مثلا می‌دونید داریم تو ولاگ نشون میدیم، ولی اگه شما بیاین اینجا دیگه اون موزیک فستیوال نیست. واسه همین گفتیم دیگه بپردازیم به جاذبه‌های دیگه‌اش که وقتمون کم نیاد. اینم از بیرون هتل حیات، هتل ما که تونستیم با قیمت خیلی مناسب بگیریم. نگاه چقدر فودتراک گذاشتن اینجا پشت سر هم، دقیقاً بیرون این فستیواله داخل گرند پارک. پشت این پارک اینجا، این بیرونشه که دارن غذا مزا میفروشن و حالا ما هم گریجویشنشون اومدن اینجا. آره چقدر هیجان انگیزه این غذامون رو اینجا بیایم بخوریم. کلا دیگه این تو فودتراک‌ها یاد گرفتن قیمت رو نزنن. خیلی بده، بستگی به اینکه کی باشی چی باشی بهت قیمت میدن بعضیاشون. اینجا آرت اینستیتوت شیکاگو، مدرسه معروف معماری و هنر و جلوش هم از این مجسمه‌های خیلی ابسترکت هنری جالب داره یه تعدادی. پشتش هم که میشه همون گرند پارک هم همون جایی که فستیواله داره توش برگزار میشه. یکی از معروف ترین پارک های شیکاگو، شاید حتی معروف ترین پارکش، ولی ما توی این سفر نمیتونیم واردش بشیم چون کلشو بستن برای موزیک فستیوال. یه دونه فواره خیلی معروف اونجا داره و یکی از معروف ترین فواره های دنیاست دیگه. دیروز خواستیم بریم، کلی هم با ماشین دور و برش چرخیدیم، آخر فهمیدیم که نه اصلا راه نداره بهش برسیم. رسیدیم به نقطه آغازین جاده معروف 66 که شیکاگو رو به کالیفرنیا وصل میکنه. از اینجا شروع میشه و میره تا کالیفرنیا و در سانتا مونیکا لس آنجلس تموم میشه. اینجا هم شیکاگوی ایلینوی. ویدیوی جاده 66 و انتهای این جاده رو هم توی ولاگ لس آنجلسمون نشونتون دادیم. اگه ندیدین پیشنهاد میکنم حتما ولاگ لس آنجلس رو ببینید. جلوی همین نقطه نمادین شهر دوستای عزیزمون دوباره بهمون ملحق شدن. راضیه جون، علی جون، به به عزیزم، وای تو چقدر خوشگلی، تو چقدر خندونی، ماشاءالله. بزنم به تخته کجا بیارم. واقعا تصورش برام خیلی جالبه که این جاده، این خیابونو همینو بگیری بری مستقیم میرسی به سانتا مونیکای لس آنجلس، یعنی 3200 کیلومتر میری از اینجا میرسی به سانتا مونیکا پیر، سانتا مونیکا اسکلش که یکی از جاهای فوق العاده جذاب توی الی. البته قطعا الان یه قسمتایی از جاده احتمالاً بسته است، کار نمیکنه چون جاده خیلی قدیمیه، الان جایگزین شده با خب اتوبانای خیلی مدرن‌تر اکثر جاهاش، ولی همچنان یه بخشای زیادیش هست که میشه توش رفت. حالا یه روزم که جاده
پیاده زمینی کردیم که از این مسیر بگذره. حتما میریم یه بخشایش نشونتون میدیم. خیلی حالت چی میگن آنتیک داره. میری توش پمپ بنزینای خیلی سبک قدیمی رو میبینی با این عکسای تبلیغاتی مدل قدیمی که الان دیگه اصلا استفاده نمیتونن بکنن، اصلا اجازه ندارن اون مدل تبلیغات رو انجام بدن. ولی اونجا میبینی که قدیما توی پمپ بنزینا چه سبک تبلیغاتی بوده. اصلا خیلی حس و حال خیلی قدیمی و آنتیک آمریکا رو میتونی ببینی. و اینا الان لباس پوشیدن برای موزیک فستیوال لاتین سوئنیوس. کلا الان پرن مردم اینجا که مشخص تیپ کاملا موزیک فستیوالی زدن. اینجا اسم خیابوناش هم اکثرا شهرها و ایالت‌های آمریکاست. الان این خیابون، دو تا خیابون عمود برمن، یکیشون مدیسون، شهر مدیسون، یکیشون هم میشیگان. این بولوار خیلی معروف و بزرگی که داریم توش قدم میزنیم اسمش میشیگان اونیوه که کلی همجوری چشم اندازای باحال داره به این آسمون خراشا و این جو زنده و باحالو داره. این میشیگان اونیوه. خلاصه مدین اینجا یادتون نره قدم زنی توی میشیگان اونیو جزو باحال‌ترین فعالیت‌هاست. حالا بریم از این خیابون رد میشیم، دقیقاً اونجا میرسیم به نماد اصلی شیکاگو. الان وارد میلنیوم پارک شدیم و رسیدیم به این لوبیای شیکاگو که البته چون که ولاگو از اینجا شروع کردیم دیگه تو این قسمت ازش فاکتور میگیریم و میریم سراغ قسمت بعدی، ولی اینجا یه سفر بود که ما رسیدیم به لوبیای. وای عزیزم، عروسکمه. کاش بچه‌ها همه بتونن همینقدر مینی بمونن. جیگر میشه منم بغلش کنم؟ خوشگله جیگر، علوشک. شما علوشکی؟ آخه علوشکه. یه علوشک داری؟ هیچکی نداره. اخلاقی آخه مگه میشه؟ با بزنم به تخته، همش میخوام بزنم به تخته. ماشاءالله. تخته هم پیدا نیست. ما همین الان به خانواده ستایی تبدیل شدیم. آره دیگه. کامنتا بهمون تبریک بگید. دیگه نیکو پس نمیدیم به مامان باباش. اینم از برج ترامپ. یه روزی بود که اگه می اومدم اینجا قطعاً بد و بیرا بهش میگفتم. الان واقعاً خودم نمیدونم چه حسی دارم نسبت به ترامپ. خودم نمیدونم، از شخصیتش که خوشم نمیاد، ولی نمیدونم قراره که این کارهایی که داره میکنه به نفع دنیا بشه، به نفع ایران بشه، نشه. کلاً خیلی جالبه. منی که قبلا دو آتیشه ازش بدم میومد، الان نمیگم خوشم میاد، ولی اصلا نمیدونم چه حسی نسبت بهش دارم. توی حالت برزختوری هم نسبت به این شخصیت عجیب دنیا که الان برجشو داریم اینجا میبینیم. و اینم برجشو همونطور که دیروز شنیدین توی اون توره، سازندش با سازنده برج خلیفه یکیه و خیلی شباهت‌های زیادی میشه بینشون مشاهده کرد. و حالا رسیدیم به ریور واک شیکاگو، یکی از معروف‌ترین فعالیت‌هاش که بریم کنار این رودخونه قدم بزنیم و این ساختمونا رو ببینیم و این روح شهر رو از نزدیکتر احساس کنیم. بالا اینم همون ساختمونیه که بالاش سبک گاتیک فرانسوی داره، سبک گاتیک نوین فرانسوی. این برجای تیز قدیمی اروپایی رو بهشون میگن گاتیک.
از اینجا میریم پایین که ریور واکمون رو کنار رودخونه شروع کنیم. آسانسور قشنگیه. آره شیشه‌ای با منظره این رودخونه زیبای برعکس شده. یخ کرده. یخ نکنی جوجه. این یکی از معروف‌ترین اپل استوراست به خاطر این چشم‌انداز فوق‌العاده‌ای که به رودخونه شیکاگو داره. Leave now, it's time to catch the wind. You will climb up high and look through the clouds. And when you're feeling low, I know you. اینجا هم دوباره یکی دیگه از تورای معماری شهر رو می‌بینیم. اینا کمپانیاش همینجوری هستن، خیلی تعدادشون زیاده و قیمتش رو اینجا می‌بینی که $54 تو حالت عادی، مگر اینکه توی گروپان و اینا بتونی دیل خوب پیدا کنی. ما دقیقاً برای روز مادر از گروپان تونستیم این بلیط‌های قایقمون رو بگیریم، نفر $25. این هم این کشتیه که مال این کمپانی است، از اینجا سوار میکنه میبره برای تور. نگاه کن یه سری از این قایقا هم که این وسطن میبینی که خود آدما دارن میروننش، اینا رو رنت میکنن، اجاره میکنن، میرن وسط رودخونه برای خودشون گشت و گذار میکنن. کلا اینم یکی دیگه از آپشناست برای سیر توی این رودخونه که اگه اونایی که نمیخوان گوش کنن به توضیحات معماریش میتونن بیان اینجا عشق و حال دیگه. دفعه قبلی که اومدیم با بچه‌ها رفتیم 10 نفره، یکی دونه از این قایقا اجاره کردیم، یه 2 تا 24 تایی آبجو بردیم وسط و دیگه چند ساعت توی این رودخونه همجوری با بچه‌ها زدیم و رقصیدیم و آبج زدیم. اونم خودش یه برنامه خیلی باحاله. حالا درجیتون اون بود میتونینم اینو اجرا کنید. اینجا الان داریم میریم سوسیس معروف شیکاگویی بخوریم توی بیلی گوت تاورن اند گریل. بعد اینجا یه چیز خیلی جالبی که داره این شهر شیکاگو که واقعا حیرت انگیزه اینه که اصلا انگار شهرش 2 طبقه است. نگاه کن یه طبقه بالا همینجوری شهر و زندگی میکنی و اینا، و اینجایی که من الان وایسادم انگار یه جورایی طبقه زیریشه. شهر توی 2 لول مختلف قرار داره، خیلی جاها با هم دیگه این 2 تا لول روی همن، یه سری جاها نه فقط بالایی هست و در کنارشون شهر پایینی زندگی ادامه داره. واقعا هر جا میری قشنگ شهر 2 طبقه است. بعضی وقتا بعد از طبقه بالا بیای طبقه پایین یا برگردی بالا. و این قضیه توی اون قضیه مترو و ایناش هم باز مشاهده میشه که دیروز یاد گرفتیم که اینجا کلا خیلی از این ساختمونا روی ایستگاه مترو ساخته شدن. شرکت مترو این طبقه پایینیشو خریده، زمینش در واقع مال اوناست، بعد بالای اون راه مترو حق ساخت میفروشه. یعنی آدما به جای اینکه زمین بخرن میان حق ساخت بالای مسیر مترو میخرن از شرکت مترو. اینم خیلی جالبه. حالا همین زیر زمین که وارد شدیم یه جا هستش ما دنبال هاتداگ شیکاگویی میگشتیم. 5000 تا ریویو 4.5 ستاره داره بیلی گوت تاورن. حالا بریم ببینیم که چه بنده‌ایه. جای باحالیه، خیلی باصفاست. چقدر جایزه برده، حتی به عنوان یکی از رستوران‌های ارزون، غذاخوری‌های ارزون جایزه برده. چه باحال. ما هم 2 تا هاتداگ گرفتیم و یه دونه چیزبرگر. شیکاگو هاتداگاش کلا معروفه، ولی هاتداگاشون رو بدون سس کچاپ میخورن. ولی کچاپ گذاشتن ها، دیدی؟ آره گذاشتن، ولی خب دیگه برای کسایی نباید که بزنی. نه من میزنم. بعد اینا خودشون با ریلیش فقط میخورن، از همین خیارشورای ریز. It's a deep hole where I bleed. Oh, can I seal it? You're like an ocean without land. Not a single grain of sand. I'm drifting on it. So cold yet warm when you hold me. و اکنون رسیدیم به بزرگترین استارباکس کل دنیا در شیکاگو که 5 طبقه است. بریم با هم داخلش رو ببینیم. ببین چه صفیه جلوش. I know I'm a lost case. I'm a mess. But everything feels a little bit lighter with you. Something's letting me heal. You're making it brighter right through the قهوه شیکاگوش امتحان کردم، خیلی خوش طعمه. این طعم ویسکیه. میگیری همجوری میخوری یا برای بو کردنه؟
اینو بو میکنه، اینو میتونی بخوری. این ویسکی رو یکم امتحان کردیم. در واقع ویسکی نیست، قهوه با طعم ویسکیش، ویسکی بیرل ایجد، خیلی طعم جالبی داشت. تصمیم گرفتیم یه دونه ازش بگیریم. شده $43. کلا این استارباکس رزروا به استارباکس‌های خیلی خاص میگن، چون استارباکس که همه جای دنیا همینجوری ریخته، یه مغازه کوچولوئه که قهوه اینا میفروشه و منوهاشون هم معمولا همه تقریبا عین همه. این استارباکس رزروا که تو فقط یه سری شهرها هست، مثلا نمونهش رو توی سیاتل دیدیم که اونم خیلی معروفه. اینا خاصن دیگه، یعنی خیلی چیزای بیشتری دارن، حتی یه نوشیدنی‌های الکلی دارن، بار دارن، نمیدونم شیرینی پزیای مخصوص خودشون دارن، میتونی آماده شدن قهوه رو، درست کردن قهوه رو اونجا ببینی. کلا خیلی خیلی استارباکس‌های خاصی ان، مثل این استارباکس معمولی ها نیستن. و حالا این یکی از همه‌اش بزرگتره. اوه ببین اینجا چه صفیه، چی میفروشه؟ صف برای این شیرینی پزی اینجا. غذا داره اونجا، پیتزا هم داره اون طرف. می‌بینی غذا خوریشو، پیتزاهاش هم از صف داره. شیرینی‌هاش هم خیلی خوشمزه است. حالا رسیدیم به طبقه 4 و بالاترین طبقه که قسمت بارشه. قسمت دیگه نوشیدنی‌های الکلی هم داره. ببینم از نوشیدنی ما این اوبه است، یکی از اسپرسو مارتینی‌های خیلی معروفشون و اینم که 3 تا طعم مختلف اسپرسو مارتینیه. الان بعد امتحان کنیم ببینیم کدومش خوشمزه‌تره. دیدم با همون سلامتی رفت. مدیم سر این میزه نشستیم، شیرینی هم گرفتیم با کلی نوشیدنی‌های خوشگل و ببینید کی اینجاست. دکتر توحید، پرشین امریکن اوریجینال. مخلصم، خیلی خوش اومدین. قربون شما، خیلی خوشحالیم از دیدارتون از نزدیک. فالووراتون کلی، البته فالوورامون مشترکه تا اونجا که میدونم. بله خیلی خیلی خوشحالیم که میبینیمتون اینجا. چه شیرینی‌های خوش‌طعمی هم زحمت کشیدن گرفتن، قراره دیگه با مارتینیامون و این قهوه هامون این شیرینی‌ها رو هم بزنیم. شیرینی آلیو اویله، درسته؟ آلیو اویل. اینا این چیز کیک رزبریه، ماچا، اونم که ترامیسوه. به به. میشه جان. اومدیم داریم گپ میزنیم توی این شهر زیبای شیکاگو با دکتر توحید عزیز و خواستیم که یکم ازشون بپرسیم راجع به شرایط زندگی توی شیکاگو، چون حسابی تجربه دارن از زندگی در اینجا، میتونن اطلاعات خوبی رو در اختیارمون بذارن. خب شما اول از همه بگین که واقعا دوست دارین زندگی تو شیکاگو رو و با سرماش چه کار می‌کنین؟ کلا من بذارین هر چی در مورد شیکاگو لازمه بدونین رو بهتون بگم. خب ببینین هر شهری توی آمریکا یه آپساید داره، یه داونساید داره. شیکاگو آپسایدش
خب اینه که اولا خب یه شهر خیلی لایویه و مالتی کالچرال اینجا و هر چیزی که بخواین تو این شهر میتونین پیدا کنین. بهترین و متنوع ترین غذاها، ایونت ها، بعد مراسم فرهنگی، چیزایی که خیلی ها مثلا تو شهرهاشون نمیتونن پیدا کنن، تو شیکاگو هست، همه جا هست و همه چی در دسترسه و یه حالت شهری داره که شما وقتی تو دانتانش قدم میزنین لذت میبرین. تمیزه در مقایسه با نیویورک، وی تمیزتر اینجا و خودتونم احتمالاً این چیز که متوجه شدید. و کوالیتی زندگی در کل خیلی بالاست تو شیکاگو و این خب چیزیه که ما الان چندین سال شیکاگو، نزدیک 8 سال 9 سال زندگی میکنیم و ما خودمون هر سری دانتان میایم برامون تازگی داره، یعنی هیچ وقت خسته نمیشه. در مورد داون سایداش هم ببینید خب سرده، این سرما بزرگترین داون سایدشه. حالا اخیراً یکم گلوبال وارمینگ اومده دیگه، به اون قدیما خیلی سرمای اونجوری که یخ بزنه نیست، ولی خب به هر حال اینکانوینینت دیگه برای خیلیا. این سرماشه و دومم این که جنوب شیکاگو، یعنی شما این خیابون رو می‌بینید، این میشیگان اونیو، اینو میریم پایین میشه ساوت لوپ، یعنی ما الان اینجا لوپ هست، ما استادیم لوپه، این بالا میشه نورثش، اونور میشه وستش، اون پایینم میشه ساوت لوپ. ساوت لوپ یکم بریم پایین‌تر یه منطقه‌ای داره که اصلا امن نیست، گنگسترها اینا شیکاگو اونجا هستن و اونجا معمولا کرایمش خیلی بالاست، ولی خب خوبیش اینه که همونجا میمونه دیگه، جای دیگه نمیره، یعنی دیگه اینجاها نیست. اون یه چیزیه که رپیوتیشن شیکاگو رو از نظر گنگا و فعالیت‌های کرایمی و اینا بد کرده. اینا داونسایدهای شیکاگو هستن. غیر از اون در مورد ببین درآمدها تو شیکاگو بالاست، مثلا در مقایسه با تگزاس، در مقایسه با فلوریدا، در مقایسه با کل میدوست، شیکاگو بالاترین درآمد رو داره. مینیمم ویج الان اینجا چقدره؟ مینیمم ویج اینجا فکر کنم باید نگاه فکر کنم 12.5 اگه اشتباه نکنم، ولی خب اوریج من خب چون خودم خیلی هایر میکنم متوجه هستم در مقایسه با ایالت‌های دیگه به چه شکله. اینجا بالاتره، ولی خب هزینه ها هم بالاست دیگه اینجا، حالا نه به بالایی کالیفرنیا و نیویورک و اون سمت‌ها، ولی نسبت به شهرهای اطرافش هزینه هم بالاتره. در مورد مسکن توی شیکاگو میتونم بگم اوریج. خود داخل شهر که خیلی گرونه، همین جاهایی که میبینین، همین برجای که الان میبینین، اینا همشون کامرشال نیستن، بعضیاشون مسکونیه و اینا خیلی گرونه، مخصوصا اگه کنار این رودخونه باشن و کنار همین لیک میشیگان باشن خیلی گرونه. برخلاف نیویورک که 4 جهتش بسته است یا 3 جهتش، شیکاگو چون هم از طرف شمال و هم از طرف غرب جا داره برای، یعنی از ولندی جا داره، به خاطر همین هرچی میتونی دورتر بشی و جاهای ارزونتری رو بتونی برای خونه گیر بیاری. در کل مثلا میتونم بگم اگه بخوام مقایسه کنم، مسکن نسبت به نیویورک و نسبت به کالیفرنیا و واشنگتن و ارزونتره، ولی نسبت به فلوریدا و تگزاس و بقیه جای میدوست و حتی ایست گرونتره. به این شکل میتونم. حالا اجاره خونه مثلا توی جای قابل قبولی که خیلی دور نباشه از شهر، یعنی برنامه‌های اصلی شهر و مرکز شهر و اینا، 2 خوابه مثلا فکر می‌کنین چقدر باشه؟ ببینید توی این برج‌ها قضیه فرق میکنه. داونتاون شیکاگو بیشترین برج و بعد نیویورک اینجا داره، خیلی اینجا برج نشینی نرمه، ولی برج‌ها خیلی گرونه. گرونن، حالا شاید شما توی کالیفرنیا بهش بگین این خیلی هم گرون نیست، ولی مثلا یه 2 خوابه توی این برج‌ها رو ماهی 4,500 میشه اجاره کرد. بعضی از برج‌ها هستن 8,000 9,000 ماهی، بعضی‌ها هستن یکم پایین‌ترن، اینا 3,000 تا هم میشه گیر آورد، ولی اوریج فکر کنم 4,500 5,000 تا ماهی بتونی. ولی سابرب شما بری خب ارزون‌تره، 2 خوابه رو میتونی $2,000 هم. خوبی شیکاگو نسبت به کالیفرنیا اینه که اینجا پابلیک ترانسپورتیشن خیلی قویه، یعنی هر نقطه‌ای بخواین مترو داره، باس داره و چیزیه که مردم رو ترغیب میکنه میرن و توی جاهای سابرب و اینا خونه میگیرن و از این بابت مخصوصا مثلا دانشجوها میان اینجا. داخل خود داونتاون شیکاگو 3 تا دانشگاه خیلی بزرگ اینجاست، یکی یونیورسیتی اف شیکاگو این پایین سمت ساوت لوپ، یکی نورث وسترن یه ذره میری بالاتر توی اونستن، و یه دونه هم یونیورسیتی اف ایلینوی شیکاگو همینجا، اینم پایین‌تره و اینا دانشگاه‌های خیلی سنگینی از نظر تعداد دانشجو و
پرستیژ. این چیز باعث میشه که دانشجوها بتونن توی سابرب هم خونه بگیرن که بتونن با مترو باس و اینا خودشونو به دانشگاه ها برسونن. این چیزش خوبه. اینجایی هم که میبینین اینجا بهش میگن ریور واک، تنها رودخونه آمریکا هم هست که برعکس جریانش. بله. یعنی به جای اینکه بره بریزه به دریا، از دریا میره به این ور. و این خب به هر حال خیلی معروفه. توی شیکاگو برج ترامپ هم اونجاست و این کنار ریور واک همیشه اینقدر شلوغه، ولی خب زمستونا نه دیگه، همیشه تابستونا اینجوری که می‌بینی شلوغ میشه. آره این حال و هوا و صفاشو نگاه کن، ملت نشستن این بغل آبجو دارن میخورن، معاشرت میکنن، نگاه میکنن به این رودخونه برعکس زیبا. واقعا خیلی حال و هوای این شهر زیباست و من خیلی دوست داشتم. بعد اونجا رو که می‌بینین اونجا یه جاییه که شما میتونین یات اجاره کنی، رنت کنی اینجا. آره تابستون همه یات و بعد کایاک و همه چیزا رو از اینجا رنت میکنن و بعد میرن میافتن تو دریا. بعضی موقع مثلا شما رو اجازه میدن تو دریا اونجا بمونی شب تا صبح بخوابی اونجا. حالا یه سوال، شما سال 2019 اینجا شیکاگو بودین؟ 2018 اومدم. پس اون موقع که همه ایرانی‌ها ریخته بودن اینجا برای جام جهانی بودید شما؟ جام جهانی والیبال. آره اتفاقا 2 بار اومدن والیبال و یه بارش توی همین یونیورسیتی آف شیکاگو اینجا یه استادیومی داره. اونجا آره من خودم بودم اتفاقا اونجا لایو میرفتم. آره خاطره خیلی جالب بود که من دوست داشتم برای بیننده‌هام تعریف کنم، حالا برای شما هم اینجا تعریف میکنم. خاطره قبلی من از شیکاگو، یه بار قبلا اومده بودم همون 2019 برای جام جهانی والیبال. تمام ایرانیایی که من میشناختم از سر تا سر آمریکا و حتی کانادا اومدن شیکاگو، چون که ایران اون موقع توی لیگ نمیدونم اول یا دوم شده بود، از لیگ میرسیدن به، یعنی در واقع مقدماتیش به صورت لیگی بود. بعد میومدن توی 6 تای اول نیمه نهایی و بعدش هم مرحله کوارتر فاینال بود، یعنی یه چهارم نهایی، بعدش نیمه نهایی، بعدش فینال. گفتیم خب همه مطمئن بودن که ایران به نیمه نهایی میرسه، چون که ایران تو رده‌بندی اولیه‌اش فکر کنم اول شده بود، حتی اول شده بود. گفتیم خب دیگه جزء 4 تا که میاد قطعاً. به خاطر همین تمام ایرانی‌ها اومدن، چون شنبه، یعنی شنبه قرار بود بازی نیمه نهایی باشه و یک شنبه فینالش باشه. پنج شنبه جمعه هم یه چهارم نهایی بود. دیگه همه بلیطاشونو گرفتن که شنبه یه شنبه برای نیمه نهایی و فینال بیان. منتها رفتیم پنج شنبه جمعه با لهستان و برزیل بازی کردیم، هر دو تاشو ایران باخت و جمعه تازه معلوم شد که ایران نمیره نیمه نهایی، ولی همه بلیطاشون رو خریده بودن داشتن می اومدن. خلاصه یه آخر هفته کل شیکاگو همه ایرانی بودن، هر جا میرفتی میومدی اینجا راه میرفتی دور و برت همه فارسی حرف میزدن. رفتیم والیبال ساحلی بازی کنیم اونجا همه ایرانی بودن، رفتیم میرفتیم رستوران پیتزای شیکاگویی بخوریم اونجا همه فارسی. حالا من یه نکته به همین موضوع شما اشاره کنم. همین امسال 2 ماه دیگه دوباره لیگ جهانی والیبال تو شیکاگوه، ولی خب متاسفانه ایران نیست. ایران دیگه اون قدرت اون سال نداره نیست و ما اتفاقا بلیط گرفتیم می‌خوایم بریم، نزدیک خونه‌مون هم هست، می‌خوایم بریم. بعد حالا که بحث این شد من یه چند تا موضوع بگم در مورد همین ملیت‌هایی که اینجا هستن. گفتم شیکاگو یه جورایی 72 ملته، از هر نیشن اینجا هست مثل نیویورک. ولی یه چیز جالبی شاید براتون جالب باشه بدونین که 3 تا نیشن، 3 تا ملت مردمش توی آمریکا بیشترین جمعیت رو اینجا دارن، مثل ایرانی‌ها که تو لس آنجلس بیشترین رو دارن. اینجا اولی پولیش‌ها هستن، لهستانی‌ها. و یه چیز جالب در مورد لهستانی‌ها بهتون بگم، تعداد لهستانیایی که توی شیکاگوه از تعداد جمعیت دومین شهر لهستان بیشتره. یعنی لهستانی‌ها اولین شهرشون ورشوه، دومی شیکاگو، سومی دومین شهرشه. این یک. دومی باورتون نمیشه بگم فلسطینی‌ها هستن. بزرگترین تجمع فلسطینی‌های آمریکا توی شیکاگوه و به خاطر همین همیشه اینجا از این تظاهرات‌های ضد اسرائیلی و اینا همیشه توی دانتان فلسطینی‌ها جمع میشن. و سومی پورتوریکن‌ها هستن. پورتوریکن اینجا آره خیلی زیاد. و من واقعیتش یه چیزی که برام جالب بود وقتی اومدم شیکاگو فهمیدم جمعیت خیلی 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 بزرگ مکزیکن داره اینجا. یعنی من همیشه فکر می‌کردم قبل اینکه شیکاگو بیام فکر می‌کردم باید توی سادرن کالیفرنیا، باید توی مکزیکو، نیو مکزیکو، تگزاس هستن اونجا هم هستن. آره ولی من هیچ موقع فکر نمی‌کردم که یه جمعیت خیلی بزرگ مکزیکی اینجا باشه. ولی خب بود و همیشه جایی که مکزیکی هست، نه جایی که مثلا دومیننت باشن مثل هیوستون. مثل اینجا وقتی مکزیکی میکس میشه با بقیه کالچرها خیلی صفا میاره به قول خودمون. به خاطر اینکه مکزیکی‌ها اهل رقص و غذا و این چیزا هستن
و این اینجا چه کوالیتی- فضای باحالیه. آره اینجا خیلی خوب. این RPM رو که می‌بینین یکی از رستوران‌های سیگنچر شیکاگوه RPM که 4 تا رستوران داره. RPM سی فود، RPM استیک، RPM ایتالیان و یه RPM دیگه هم داره یادم نیست. اینا اخیراً یه چیز دیگه هم به شما بگم حالا که بحث اینا شد، کلاً شیکاگویی‌ها یه مشخصه دارن پولداراشون. اینا توی 2 تا شهر آمریکا میرن سرمایه‌گذاری میکنن که روزای سرد تو شیکاگو هن، روزای گرم میرن اونجا. یکی یه شهری به اسم اسکاتسدیل توی آریزونا کنار فینیکسه، یه جای خیلی های اندیه توی فینیکس و دومی میامیه. و شیکاگویی‌ها وقتی میرن اونجا خونه و اینا میگیرن اینوست میکنن، رستوراناشون هم با خودشون میبرن. شما هر جای این دو شهر رفتین و دیدین که یه رستورانی هست نمیشناسین، مطمئن باشین یه شعبه دیگه تو شیکاگو داره. این که مشتریاشون اونجا هم باشه میرن اونجا چیز میزنن. چقدر این پارک طبقاتی یا پارک طبقاتی خوشگلیه. آره این یکی از سیگنچراست اینجا. چه باحال. کلش پارکینگ تا اون بالا وسطش پارکینگه. آره تا اون وسط پارکینگه، بعد میشه خیلی جالبه. بعد آره رزیدنشیال میشه. اون کناریش هم که هتل، بعد اون یکی هم که ترامپه. بعد اونو عرض می‌کردم اونجا یه برجی هست به اسم لندن هاوس. اون شیشه‌ای رو اگه ببینین اونجا ساینش هم هست. اون توی نیویور ایو اونجا هر تیبلی رو $15,000 میفروشن که فقط بیای اونجا شبی بشینی، هیچی هم غذا و درینک و ایناش هم جداست، یعنی صرفاً فقط اینکه اونجا بشینی و فایرورک‌ها رو ببینی. یک شب اون لندن هاوس معروفه، ولی خب خوبیش اینه که بقیه روزهای سال میتونی بری مثلا با $200 $300 بشینی و از اون ویو لذت ببری. $3,000. یه سوال آخر می‌خواستم بپرسم، فکر می‌کنین روزی برسه که بخواین از شیکاگو برین یه جای دیگه زندگی کنین یا انقدر دیگه راضی هستین که فکر می‌کنین دیگه نه ببینید کلا شما میدونین زندگی کردن توی جای سلیقه‌ایه و اولویت‌های آدم‌ها با هم دیگه فرق می‌کنه. شاید چیزی که منو اینجا نگه داره و باعث بشه که اینجا فیوریت من باشه، خوشم بیاد، یه نفر دیگه اصلا براش مهم نباشه اون قضیه. بگه من اینو. خب اگه شخصی نظر منو میپرسیم، ما چون سیتی پرسن هستیم، شهر رو خیلی دوست داریم، یعنی سابوربی نیستیم. جاهایی مثل کالیفرنیا، تگزاس، فلوریدا، جاهای دیگه یکم با اون سلیقه ما جور در نمیاد و مثلا خیلی دوست داریم تو شیکاگو یا نیویورک یا میامی باشیم. اگه یه روزی بخوایم از اینجا بریم، شاید به خاطر سرماش باشه. علتش هم اینه که میگم حالا مثلا 4-5 ماه سال اینجا هوا خیلی خوبه، مثلا پاییز نداریم به اون صورت. مستقیم از تابستون شاید بعد 45 روز میریم مستقیم وارد زمستون میشیم. شاید اگه یکم هوای معتدل تری بینشون بود این حرفو نمیگفتم، ولی خب فعلا اون مزیتاش براتون میچربه. فعلا مزیت‌ها آره در مقایسه با اون چیزی نیست. اونم سیدر معروف شیکاگوه. خب حالا اگه قرار باشه یه جا به جز شیکاگو دوست داشته ما میریم میامی. آره میامی میریم. البته میگم ما کالیفرنیا زیاد اومدیم و خیلی هم موندیم، خیلی هم دوست داریم، ولی فکر نمی‌کنیم بتونیم دراز مدت چیزی باشه که بگیم علاقه داریم بمونیم و اینا. وگرنه کالیفرنیا خب خیلی مخصوصا قسمت ایرانیش. آره دیگه خیلی سبک زندگیش فرق داره، مخصوصا زندگی شهری و اینا واقعا خیلی فرق داره. بعضیا اصلا اون مدل رو دوست ندارن. اینجا رو مثلا میتونیم بگیم اینجا یه سایز کوچیک‌تر نیویورک. در مورد نیویورک شما خودتونم بهتر میدونید. یس اور نو، یا عاشق زندگی تو نیویورکن و اصلا هیچ جای دیگه نمیتونن زندگی کنن، یا متنفرن از زندگی. یه نفر نیست که بگه مثلا سو نه، یا عاشقم. مثلا من خودم خیلی دوست دارم نیویورک، ولی خب مخصوصا کالیفرنیا. من جزو اونم که اصلا دوست ندارم توش زندگی کنم، ولی توریستی دوست دارم. نه کالیفرنیایی‌ها یعنی اصلا دوست ندارن، به خاطر اینه که اون کانجسشن رو دوست ندارن. مثل تهران، مثل استانبول اینجوری کانجسته. و کالیفرنیا یا مثلا دوست دارن ریلکس کنن، این بیاد میگه how you doing، این رد میشه کامپلیمنت بدم به این I like your shoes I like اینا کالیفرنیا. بریم بغل ساحل، هوای خوب همیشه. دقیقاً چیز هم اینجوریه. فلوریدا هم اینجوریه. فلوریدا چون آرامش هست، بعد مثلا ما الان اینجا رد میشیم 500 نفر در 10 دقیقه جلومون رد میشه، اونجا شاید 2 نفر 3 نفر 5 نفر. اون ذهنیت آرامش دار رو دارن که باهاش یه سلام علیکم. ولی اینجا و نیویورک بخوای سلام علیک کنی، کل روزت باید وایسی که با اینا سلام علیک کنی. کلا ایسترن کالچر و میدوست یکم شبیه هم، ولی کلا
کلا با ساوت وست و با وست کوست تفاوت اساسی دارن. خب دستتون در نکنه دکتر جون، خیلی از اطلاعاتتون لذت بردیم و دیدگاه‌های خوبی نسبت به زندگی توی شیکاگو بهمون دادین. عالی خیلی شما خوش اومدین، از سری اومدین به ما سر بزنین تو شیکاگو تا زمانی که ما اینجا هستیم. دست شما در خواهش نکنه. میکنم. بعد شیکاگو هم که آخر سر بهتون بگم که به چیاش معروفه، شاید برای خیلی از نظر سیاسی که به اینجا میگن لند آف لینکلن، ابراهام لینکلن از اینجا. فقط خود باراک اوباما و میشل هم اینجا بودن، تو ساوت لوپ زندگی میکردن. و اینکه از نظر اینکه سنتر هم هست توی آمریکا، توی میدوید یه لوکیشن سنتری داره که دور و بر شهر مهم کمه. این باعث شده که خیلی شیکاگو بولد بشه. مثلا شما نیویورک اگه نگاه کنید، این ورش دی سی، اون ورش باستون، اون ورش فیلادلفیا، اینا شهرهای خیلی قدرتمندی ان که باعث میشه که نیویورک مثلا اونجوری که خودش تک اونجا نشون بده نده. توی وست سان فرانسیسکو، این ور لس آنجلس و بعد سان دیگو اینا، ولی شیکاگو اینجا دور برش خلوته، خیلی هم خوب نیست ولی خب این باعث شده که خیلی بولد بشه. یعنی هر کمپانی بیاد توی میدوست اگه میخواد سرمایه گذاری کنه غیر از شیکاگو آپشنی نداره و همه میان اینجا سرمایه گذاری میکنن. یه چیزی هم اخیراً دارن اینجا انجام میدن، شاید براتون جالب باشه، اینه که این پایین هاید پارک اینجا کنار یونیورسیتی آف شیکاگو یه جایی رو دارن میزنن که میشه مرکز کوانتوم آمریکا، کوانتوم کامپیوتر، مثل سیلیکون ولی که اونجا مرکز آیتی و این چیزاست، تکنولوژی. اینجا رو میخوام کوانتوم کنن که مثلا یه توازنی برقرار بشه. ولی خب فکر میکنم یه چند سالی جا داره. بسیار عالی، بازم مرسی از همه اطلاعاتتون. مرسی، خیلی خوشحال شدم، ممنون. مطمئنم که همگی بهره بردیم از صحبت‌های زیبای آقای دکتر. حالا بریم ادامه بدیم به شیکاگو گردیمون. داریم با توهی جان و سوگل جون خدافظی میکنیم. مرسی که وقتش دادن. ممنون از اطلاعات عالیتون. قربونتون. ازشون قول گرفتیم که کالیفرنیا ببینیمشون. آره مرسی. خدافظ. قربونتون. خدافظ. خیلی خوشحال شدیم. ممنونم بابت همه چی. ما بریم اینجا اسکوتر بگیریم که یکم با این اسکوترها کنار ساحل زیبای اینجا بگردیم. خب بزن بریم. چه عکس قشنگی دارن میگیرن اینا برای عروسی، با چه پشت زمینه ای. اینجا چه خبره؟ یه ساختمون شبیه کشتی، بعد بیچ کلابه. اون بالا داره موسیقی میزنه و ملت دارن حال میکنن. و اینم از سواحل زیبای شیکاگو که واقعا چیزی که خیلی خاصش میکنه اینه که قشنگ کنار همین ساحل که میای شنا میکنی و والیبال بازی میکنی و اینا، میتونی منظره ساختمونای شهر رو هم ببینی و تازه اون طرف یه ساحل دیگه است که آسمون خراشا رو میبینی. ما اواخر میه که اومدیم و انتظار داشتیم که هوا خیلی خوب باشه، الان همه تو آب باشن، همه در حال والیبال ساحلی، ولی در حقیقت خب شیکاگو دیگه قابل پیش بینی نیست. میگفتن هفته پیش خیلی خوب بوده هوا، ولی این هفته که الان ما اومدیم سرده. به خاطر همین هم میبینی که دیگه اونقدی ملت نیستن توی ساحل، مخصوصا تو آب که اصلا نیستن. و والیبال ساحلی هم اونجوری که دفعه قبلی اومدیم و اینجا همه داشتن بازی میکردن الان نیست، ولی اینجا خیلی ساحلاش خاص و باحاله کنار دریاچه میشیگان. واقعا محشر اینجا. رنگ آبو ببین چه جوری میدرخشه. تازه الان آفتاب رفته ولی بازم اصلا انگار رنگ آبش یه رنگ جادویی داره. و اونجا پشتش هم این منظره زیبای شهر شیکاگو با تمام معماریای خاص و باحالش که هر کدوم یه داستانی رو داره تعریف میکنه. به به. کجا اومدیم یه توقف کوچولو کردیم که این ساحل رو ببینیم. نگاه کن، واقعا همچین ساحلی کجای دنیا پیدا میشه؟ خیلی جالبه. توی ساحل، توی شنای ساحلی اینجا میتونی بری تو آب شنا کنی، والیبال بازی کنی و دور تا دور اسکایلاین شیکاگو رو میتونی داشته باشی. حتی دور تا دور دیگه نه، اون ور نه، ولی بقیهش تمام اسکایلاین شیکاگوه. نگاه.
خیلی ساحلش خاصه واقعا. یعنی مایی که تو شهر ساحلی زندگی میکنیم خب ساحل برامون چیز عجیب غریبی نیست، ولی یکی ساحل دبی یکی شیکاگو، چون خیلی فرق داره این ساختمونا اینقدر متفاوتش میکنه، واقعا برام خاص و جالبه. حالا حتما باید یه فیلم هم از فصل گرمش که اینجا شلوغ پلوغه و والیبال ساحلی اینا بازی میکنن براتون بذاریم که ببینین اون موقع هم چه خبره. خیلی وایب باحالی داره. دفعه قبلی که اومدم وسطای جولای بود و خیلی وایبش خوب بود. اینجا هم باز یه بیچ کلاب دیگه است با دیجی و اینا. رسیدیم به نیوی پیر. با همین اسکوترامون هم اومدیم مسیر ساحلی فوق‌العاده زیبا رو طی کردیم. رسیدیم به این اسکله‌ای که اولین چرخ فلک دنیا توش اختراع شده و این چرخ فلک جدیدتر رو دقیقاً سر جاش گذاشتن. اینا رو هم تحویل دادیم. هر کدوم شدش که حدوداً $20 برای فقط نیم ساعت. گرون بود واقعاً. ولی پس روزانه‌ش هم اگه کل روزش هم داشتیم باز $20 میشد. کلا انگار $1.5 ارزون‌تر شد برای نیم ساعت. آره پس اگه شما خواستین بگیرین پس روزانه‌شو بگیرین، همون موقع آفرشو میده توی اپش. آره حالا دیگه چون که تو خود اسکله نمیشد اینا رو روند، ما اومدیم تحویل دادیم. حالا برمیگردیم توی نیوی پیر. بالا اینجا هم آهنگ خفنی داره میزنه. بریم اونجا برقصیم. اینجا یه دونه فود کورت نزدیک همین اسکله، خیلی انرژی و وایب باحالی داره. گفتم اینجا هم بهتون نشون بدم. کلی از این غذاخوری‌های مختلف داره. مثلا اینجا الان یه دونه مکدونالد، همشون هم حسابی صف دارن و شنبه شب شلوغه. این جالبه، کل این فود کورتی که الان من داشتم توش راه میرفتم طبقه پایینه، طبقه بالاش همون اسکله است که ما الان بودیم کنار چرخ فلکه. یعنی اگه سردت باشه خیلی راحت میتونی بیای توی ساختمون، اون زیر کلی غذاخوری و امکانات مختلف تا ته همینجوری ادامه داره. هر موقع هم خواستی میای بیرون با این منظره لذتشو میبری، بعد دوباره میری تو هر موقع سردت شد. خیلی خوبه. اینم دیجیش.
انصافاً با حال و هوای اینجا خیلی دارم حال میکنم. نگاه ملت اومدن تو پله‌ها نشستن برای خودشون غذا میخورن، آبجو میزنن، از این موسیقی لذت میبرن و شلوغ و پر انرژی قشنگ. بچه‌ها هم دوباره اومدن و هم ملحق شدیم با مجدداً. ببینیم نیک حالش چطوره. سلام نیکه. بچه ببینیم ما موزیک فستیوال نرفتیم، موزیک فستیوال رو برامون آوردن سمتمون ها. آبرود رفت. آره خیلی بزرگه. میگم تا ته اسکله همجوری میره این فود کورته. خیلی چیز عجیبیه. When we get there, we'll throw a big feast with pina coladas, hand in hand, not out of reach. Higher, yeah, we'll be lighter. این بیلی گوت همون جایی که ناهار هات داگ خوردیم اسمش همین بیلی گوت بود. اینجا هم یه بار کوچولو داره آبجو اینا میفروشه. آقا سلامتی. چقدر همینجوری داشتم به خودم فکر می‌کردم تو این وایب باحال اینجا یه آبجو چقدر میچسبه و دیگه خدا این بار کوچولو رو سر رامون قرار داد. دیگه ما هم گرفتیم و بریم برای ادامه قدم زنی توی این اسکله باحال. سلامتی شما. I don't wanna sleep every night. I wanna light a spark in the dark. I don't wanna say I'm okay. به ببین ته اسکله به چی رسیدیم؟ موسیقی زنده. راضیه میگه من کلا تصویری که از آمریکا داشتم یه همچین چیزی بود همیشه، بعد یهو اومدم پا شدم اومدم اوسی 4x6 هیچکی نیست. آره اینجاها فکر می‌کنم سمت ایسکوست و اینا خیلی بیشتر لایوه و مثلا تا ساعت‌های 12 1 2 حتی نیویورک خیلی زنده تره. سرده ولی لایو اوسی هوا خوب. چرا استفاده نمی‌کنیم از هوای خوبش؟ استفاده کنیم می‌بینیم توریستی میشد مثلا. آره به نظرم بعد به بچه‌ها بگیم دیگه شبا بریزن بیرون. ایونت‌های شبو بیشتر کنیم. خداییش باحال بود شیکاگو. واقعا من با اون که اومده بودم قبلا بازم کاملا سورپرایز شدم. اصلا انگار اولین بار اومدم شیکاگو. خیلی برام جالب بود. رسیدیم به یه بار دیگه. میرم یه آبجو بگیریم دوباره. Hey, how you doing, buddy? Hey, what's up? به سلامتی شما عزیزان. نگاه هرچی میگذره شلوغ‌تر میشه. خیلی باحاله اینجا. داره میاد تازه. آره دقیقاً انگار تازه داره شلوغ میشه بیشتر. اینجا دیجی‌های خیلی خفن داره میاد شهر. ممکنه یه سریاشون هم بیان اینجا. کلاً بعد این موزیک فستیوال قراره این دیجی‌ها افتر پارتی داشته باشن تو کلابای کنار همون رودخونه.
چقدر فضا و وایب باحالیه اینجا. رسمش رو خیلی باحاله. عزیزم عزیزم چه جمعیتی بود. اینم موسیقی زندهش تموم شد دیگه الان ساعت 10 شب، همزمان با پایان موزیک فستیوالی که ما نرفتیم برنامه های اینجا هم تموم شد. یعنی یه جورایی ما هم توی موزیک فستیوالی که نرفتیم سهیم بودیم توی همچین جمعیت باحالی. دیگه برسیدیم به شب آخر ما تو شیکاگو و دیگه خدافظی می‌کنیم با دوستای خوبمون. خدافظ، ما جدا میشیم. واقعا خوش گذشت، شب خیلی خوبی داشته باشین. دوباره بچه‌ها رو توی کالیفرنیا. آره به زودی دیگه نزدیک خونه خودمون می‌بینیمتون. و در کنارش یه دوست عزیزم این وسط پیدامون کرد. یهو توی شیکاگو اومد با ما سلام کرد. ایشون هم باز از الی اومده. یه ما رو از طرف پیجمون میشناخت. دیگه حالا قراره خودتو معرفی کن. آریان بریم پارتی. میریم افتر پارتی موزیک فستیوالی که نرفتیم. ما یه 20 دقیقه راه داشتیم تا برسیم به این کلابای افتر پارتی فستیوال و اومدیم دوچرخه گرفتیم که سریعتر بتونیم بریم. آره برسیم به پارتی. آماده ای؟ بریم تو خیابونای شیکاگو دوچرخه سواری مشتی. ما الان اومدیم اینجا توی قسمت ریور نورث شمال رودخونه. توی این صف وایسادیم که بریم کلاب. چه کلابی؟ کانتینای موز. این یکی از رستوران بارای معروف اینجا که امشب برنامه افتر پارتی داره. دقیقاً افتر پارتی فستیوال. الان یه سری از آدما و آدمایی که فستیوال نبودن مثل ما قراره بیایم اینجا. دیجی خود فستیوال یکی از دیجیاش اومده اینجا برای افتر پارتی داره اجرا میکنه. ورودیش هم نفری $20. برنامه‌های لاتین هم داره. آره کلاً هم موسیقی لاتین. باحاله ها. وسط کلاب فود تراک زده. اومدیم اینجا تاکو مکزیکی گرفتیم. سرعت مکزیکی ایوه. بچه‌هاش میکنن انرژی که داره میاد.
ببین چجوری همه دارن با آهنگ اندی میرقصن. عزیزم پاشو با من برقص گل من پاشو با من برقص نگونم پاشو با من برقص ساعت 1:01 که تقریبا یک ما اومدیم بیرون و ببین چه صفی شده تو همینجوری شلوغ و شلوغ‌تر بود به زور اومدیم چپیدیم که بیایم بیرون و اینجا رو ببین. با اینا تازه میخوان برن تو. من نمیدونم اون ته صف مثلا کی میرسه تو 4 صبح؟ فردا ساعت مثلا 4 صبح میرسه تو تازه. راحت 5-6 صبح میرسه. در صبحونه کله پاچه برنامه‌اش باحال بود دیگه. ما من میخوایم فکر کنم تاکوی کله پاچه هم داره برای دوستانی که ساعت 6 میرسه. دیگه ما چون که میخوایم بزنیم بریم سمت شهر بعدی، مسیرمون رو دیگه بعد ادامه بدیم. رود تریپمون، سفر زمینیمون اینجا دیگه قسمت شیکاگوش تموم میشه و میریم سمت شهر بعدی. واسه همین دیگه قبل یک اومدیم بیرون که بزنیم راه قبل از اینکه خواب آلو بشه. آره بهت خوش گذشت؟ آره خیلی. خیلی؟ آره. مخصوصا آهنگ ایرانیه. آره. آهنگ ایرانی جالی بود. عزیزم پاشو با من برقص. آهنگ ایرانی دزدیدم.